محمد معین. دکتر محمد معین در سال 1297 هجری شمسی در رشت به دنیا آمد. در دوران کودکی پدر و مادر خود را از دست داد. محمد معین تحصیلات خود را از مکتبخانه شروع کرد. تحصیلات ابتدایی و متوسطه را در شهر رشت به پایان رساند. معین تحصیلات دبیرستانی خود را در مدرسه دارالفنون تهران در سال 1310 به پایان رساند. معین تحصیلات دانشگاهی خود را در سال 1313 در رشته ادبیات و فلسفه به پایان رساند. دکتر معین در سال 1321 با نوشتن رساله مزیسنا و تأثیر آن در زبان و ادبیات فارسی اولین کسی بود که در ایران به درجه دکترا رسید. او با زبانهای زیادی از جمله اوستایی، پهلوی، انگلیسی، فرانسه، آلمانی آشنایی داشت و به دلیل سفرهای زیادی که انجام می‌داد با فرهنگ نویسان کشورهای مختلف آشنا شد. معین لغتشناس، زبانشناس، مترجم و مؤلف بزرگ ایران است. مهمترین اثر دکتر معین فرهنگ لغت نام دارد. این اثر یادگاری عظیم در فرهنگ و ادبیات فارسی ایران است. فرهنگ لغت معین شامل واژگان فارسی، لغات و ترکیبات عربی، لغات اروپایی که به تدریج در زبان فارسی وارد شده اند است. این فرهنگ لغت عظیم و ارزشمند در 7900 صفحه و در 6 جلد به چاپ رسیده است. دکتر معین پس از بازگشت از ترکیه در دفتر خود سکته کرد و 5 سال عمر خیش در اغما رفت و سرانجام در سال 1350 درگذشت. آرامگاه این عالم بزرگ در آستان اشرفیه رشت قرار دارد. کلمات کلیدی مترادف فارسی، مترادف انگلیسی، درجه، رتبه، واژگان، کلمه، به تدریج، گام به گام، ارزشمند، نفیس، پایان، نهایی، اغما، بیهوش شدن، رساله، پایان نامه.